درود، وقتتون بخیر. بریم سراغ ادامه تحلیل. سر می‌زنیم اول به USDT دامیننس تتر، چون که مهمتر از همه شاخص‌ها الان میتونه واسه ما عمل کنه و جاهای مهمی رو بهمون بگه. من میرم روی USDT هم یه تحلیل زمانی داشته باشم که از این به بعد دوست دارم بیشتر نکات مهمتر یا توی تحلیلام استفاده کنم. یعنی از یه تحلیل زمانی ساده بریم تحلیل زمانی پیشرفته‌تر روی دامیننس‌ها و مثلا حالا شاخص‌هایی که احتمال مهم بودنشون زیادتره. چیزی که داریم می‌بینیم، حتی از همین اولی هم که داریم می‌بینیم، به این صورته که دقیقاً از نقطه 0 لانگ شده، یکم حالا رفته بالا و زمانی که به نقطه 1 رسیده، یه اصلاحی داشته، دوباره اومده پایین، فعلا هم که مونده. مثلا نقطه 2 مهم نبوده آنچنان، یعنی رنج بوده دیگه، حرکتی نداره. رنج هم خودش یه حرکته. نقطه 3 که واسه ما مهمه، دوباره رو به پایین حرکتش داده و نقاط مهم دیگه‌ای که داریم هم مثلا اینجا شما میتونید ببینید که مثلا 4 تا اینجا مثلا میشه 24م که من اینو باید ضرب کنم، بعد میشه 5 که میشه 27م. اینا رو ما توی بیت کوین درآوردیم. اگه نرفتید بیت کوین رو ببینید حتما یه نگاهی داشته باشید که ما این نقاط رو درآوردیم که توی بیت کوین هم این نقاط مهمه. 30م دقیقاً داره همپوشانی میکنه با هم. دوباره نگاه کنید چندم میشه اینجا، میشه یکم. ما حالا اونجا فکر کنم دوم یا سوم درآوردیم، یه بازه زمانی دوم تا سوم درآوردیم. اینجا چهارم بازه زمانی شما خودتون میتونید ببینید دیگه. و برمیگردم اینور، بخوام اینا بندازم از اینجا، فکر کنم اوکی باشه. ولی 26 تاش کنم، فکر کنم اگه کم نیاد و اوکی باشه. اه، آره یه دونه مثلا میتونم بندازم اینجا، چون دیگه تموم شده دیگه. مد نظرمون میتونه اینجا باشه که من بهترش هم بکنم، قرمزم بکنم. و یک دونه دیگه هم میشه اینجا که حالا دقیقاً نزدیک اونه. حالا واسهتون سوال شده چرا مثلا من اومدم از این ابر گرفتم، چرا نیومدم اینجا که ابر مثلا نگرفتم؟ اگه یه همچین سوالی واسهتون پیش اومده، من تحلیلش آموزشش رو واسهتون میذارم، ولی کلیاتش اینه که ابر باید رونددار باشه و با فیبوناچی، که حالا مثلا من با کوما دارم استفاده میکنم و به اصطلاح میشه فیبوکومو، یه اسم حالا انحصاری شده واسه این استراتژی به اصطلاح. میشه گفت که باید روند وجود داشته باشه. یعنی ما باید از شروع یا انتهای یا حالا یک روندی این فیبوناچی رو بکشیم، تایم زون فیبوناچی رو بکشیم. یعنی مثلا ما میتونیم از اینجا بکشیم حالا مثلا تا اینجا. حالا من نمیدونم با روند چجوری میشه چیز کرد، چون من با روندش تا حالا کار نکردم، فقط با کومو کار کردم. کلیات دارم مثلا میگم که ما از روند مثلا استفاده میکنیم. اینجا اومده حالا برعکس شده، با سویچ اب مثلا استفاده میشه و شما میتونید با سویچ اب ازش استفاده کنید که مثلا اینجاها نمیشه، چون اینجاها روند رنجه. شما 26 تا میاد جلوتر، 26 تا مثلا از اینجا میاد جلوتر، میشه اینجا. خب اینجا رنجه، باز همینا میرید جلو، باز رنجه، باز رنجه، اینجا باز رنجه. روند باید داشته باشه تا بتونید ازش استفاده درست داشته باشه. اینم بود تحلیل زمانی که با دامیننس تتر میشد واسش نشون داد. محدودهایی هم که کشیدم همچنان پایدار و برقراره، نمیتونم چیزی رو تغییر بدم واسهتون چون تغییری هم نداشته. میرم دامیننس بیت کوین هم یه نگاهی واسهتون داشته باشم. اگه به چشمتون اومده باشه میتونید اینجا ببینید که ما توی این باکس، حالا من با مداد خیلی بد کشیدم، توی این باکسه که خیلی کوچیک‌تره داریم رنج میزنیم. هدف ما همچنان مثل سابقه ایلیکس هم قدرت نداره، دیای هم قدرت نداره، حرکتی نمیتونیم داشته باشیم. بخواد بشکنه رو به پایین از اینجا میتونیم حرکت کنیم، بخواد رو به بالا هم بشکنه حرکتی بخوام داشته باشیم میتونه به این صورت باشه. من اینجا هم باز واسهتون یه تحلیل زمانی دیگه میگیرم، چون آنچنان خود روند وجود نداره. بهتره که مثلا ما بیایم با تحلیل زمانی یه نقاطی واسه خودمون مشخص کنیم. اینجا که رنج به 4 که میرسه، 3 خوب واسه ما مهمه. وقتی 3 حرکتی نزده احتمال اینکه مثلا بقیه‌شون هم ریسکی تر باشه بیشتر میشه. من همین 3 تا رو میکشم تا بعدا مثلا بخوایم حرکت دیگه یا بزنیم پاکشون بکنم. این حالا نگه می‌دارم. اینجا جاهاییه که ممکنه اتفاق بیفته واسه ما. 23 و 24م و 25م روزانه هر روز ممکنه یه حرکتی رو توی این بازه زمانی 3 روزه واسه ما داشته باشه. ولی اینجا که ما داریم توی 1 ساعت ترید می‌کنیم، توی 1 ساعته و نیم ساعته و مثلا 15 دقیقه احتمال واکنش رو باید داشته باشیم، نه بیشتر. این دامیننس تتر، اینم دامیننس بیت کوین. برم توتال 3. من روز قبل توتال رو واسهتون بررسی کردم. میریم توتال 3 رو حالا از تایم بالاترش بررسی داشته باشیم. خطوطمون رو آپدیت می‌کنیم اول از همه. این ماهیانه
سقف و کف و این هم هفتگی سقف و کف. اینم پاک میکنم. شما اینجا چی میبینید؟ اینجا یک رنجی بوده که با شکست این سقف روند شروع شده. تنها ساده‌ای که میتونم بهتون بگم اینه که ما اینجا سقف و کفاییه داشتیم. حالا این سقف و کف هم اگه حالا پرس کار می‌کردید، مثلا اینجا سقف پایین‌تر بوده، کف پایین‌تر بوده و یهو سقف بالاتر شده. رونده از اینجا شروع شده. یعنی رونده رو میتونید شما استارتش رو از هفتم در نظر بگیرید. شنبه سپتامبر بوده که رونده شروع شده و اینجا هم رفته بالا. چرا مثلا تا اینجا رسیده؟ من بذار برم ببینم مثلا چرا تا اینجا رسیده. بله، چون اینجا سقف قبلیش بوده. همچنان هم این سقفه داره اینجا بازی میکنه. ما توی محدوده باکس رنجی گیر کردیم، توی توی توتال 3 توی این باکس گیر کردیم. ADX قدرت نداره، DI هم قدرت ندارن. فشار صعود وجود نداره، فشار نزول هم وجود نداره. اینجا رو مثلا من میتونم به عنوان میدلاین کانال در نظر بگیرم واسهتون. اینجا رو خیلی کوتاه میتونم میدلاین کانال واسهتون در نظر بگیرم که نقطه مهمی باشه. فعلا ما توی این باکس بالای این میدلاینیم، پس صعودی هستیم. اگه اینجا رو بشکنیم تا کجاها میتونیم مثلا حرکتی داشته باشیم؟ من 4 تا از لگاریتمی در میارم. آموزش لگاریتمی این هفته واسهتون میذارم که بخواید داشته باشید. اینو بندازم اینجا، میشه این مقدار و بخوامم روند رو از اینجا شروع کنم، میشه این مقدار. دلاری میخوام واسهتون در نظر بگیرم. ببینید لگاریتمی چقدر میشه. لگاریتمی هم مثلا بخوایم در نظر بگیریم خیلی بیشتر میشه، ولی خب مثلا تا اینجاها میاد. خیلی اختلاف دارن و اختلافا واقعا زیاد میشه، ولی من دلاری مثلا گفتم در نظر بگیریم. پس تارگت هایی که میتونیم داشته باشیم، یکیش میتونه اینجا باشه، یکیش هم میتونه اینجا باشه که من اصلا نخوام از اینا هم استفاده کنم، بیام روش ساده تر ازش استفاده کنم. پیوت پوینت ساده ترین روشیه که میتونیم استفاده کنیم ازش و یه تارگت های مناسبی در بیاریم. محدوده‌هایی که میتونیم داشته باشیم. من به اشتباه حالا واسه شورت باز کردم، شورتشو نمیکشم واسهتون دیگه. خودتون اینجا ببینید که محدوده کجاست، ولی من نمیکشم که چارت خیلی شلوغ بشه. این بود توتال 3 و شاخصهایی که مهم بود. اتریوم هم خب مثل بیت کوین تحلیل خاصی نداره که واسهتون انجام بدم. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونین دیسلایک کنید. روز خوب یا پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.